موضوع امروز برنامه ما. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. موضوع امروز برنامه ما کریسمس در آلمان. درخت کاج، گلوواین، شراب داغ، بابا نوئل با کلی هدیه‌های رنگی. حالا اگه می‌خوایم بدونین که کریسمس رو چطور جشن می‌گیرن آلمانیا، با هم اومدیم در یکی از غرفه‌ها با آنته، کسی که سال‌هاست در اینجا غرفه داره و هر سال تزییناتی که برای درخت کریسمس مردم استفاده می‌کنن به معرض فروش می‌ذاره. Hallo, guten Tag. Guten Abend. Und wie feiert man Weihnachten in Deutschland? Also in meiner Familie ist es so, dass wir alle zusammen essen. Without you, I've got nowhere. ازش میپرسم که چطوری توی آلمان جشن میگیرن کریسمس رو. میگه با بچه هام و همه فامیلا میشینیم با هم همون شب غذا میخوریم، شبی که تولد حضرت مسیح هست و بعد از اون همه کادوهاشون رو میگیرن و کادوها رو باز میکنیم و کلی خوشحالی میکنیم. اون noch was? Ja, wir singen dann Weihnachtslieder. It won't be lonely this Christmas. همون روز که روز تولد حضرت مسیح است با بچه ها و فامیلا شعر میخونیم، شعرهایی که مخصوص کریسمس هست و فردای اون روز میریم به دید و بازدید عید و اونها هم میان خونه ما هم میریم خونهشون و خلاصه همینجوری روزای عید رو به سر میبرن. خب حالا میخوایم ازشون بپرسیم که اینجا چند ساله که کار میکنن، چند ساله که این غرفه رو دارن و چه چیزایی میفروشن. Und wie lange arbeiten Sie in dieser Stelle? Ich mache das jetzt an dieser Stelle zum 3. Mal. Lonely and cold. It won't be cold, so cold without you to hold. ازش میپرسم که سخت نیست که شما تمام ساعت تو این هوای سرد میستین و از صبح تا شب به مشتریا با لبخند با خیلی خوشرویی باید جواب بدین و بفروشین. میگن که نه، من خیلی وقته که خب به هر حال توی آلمان به دنیا آمدم، من آلمانی هستم و این هوا اصلا برای من چیزی نیست و حتی فکر میکنم که اصلا سردش هم نمیشه، ولی خب کلاشو که میبینی خیلی هم سردشه، به رو خودش نمیاره. خب خوبه که نمیفهمه من چی میگم. And the only things I see are emptiness and loneliness and an unlit Christmas tree. ازش میپرسم که امسال فروشتون چطور بود؟ میگه امسال هم خوب بود، نمیتونم بگم بد بود، ولی ما معمولا چیزایی که میفروشیم چیزای ریزه و خیلی هم قیمتش زیاد نیست، باید انقدر به تعداد بفروشیم که تا شب که میخوایم به خونه برگردیم فروش خوبی داشته باشیم. کریسمس لیبلی بینندگان عزیز برنامه سورچارت، همچنان با شما هستیم از کریسمس مارکت شهر دوسلدورف و در یک غرفه‌ای که بهش میگن کاریوورس، یعنی سوسیس آلمانی که جزو یکی از بهترین غذاهای آلمانیه، جزو یکی از عزیزترین غذاهای آلمانیه. خیلی دوست دارن آلمانی‌ها این غذا رو، مخصوصا روزهای کریسمس، این روزهای سال نو. خب فروششون خیلی هم خوبه. میپرسم چرا کاریوورس، این سوسیس مخصوص آلمانی، اینقدر محبوب بین آلمانی‌ها و آلمانی‌ها اینقدر دوست دارن و همه غرفه‌هایی که اینو میفروشن همیشه شلوغه. میگه آخه خیلی راحت خوردنش، خیلی سریع آماده میشه و خیلی هم خوشمزه. Danach geschnitten mit heißer Currysoße und Currypulver. ازش میپرسم چطوری آماده میشه؟ میگه راحت سرخش میکنی روی این پلته ها و روی این گازهای مخصوصش سرخش میکنی و بعدش با سس کاری میخوری، خیلی راحت، سریع و در این حال خوشمزه. Kann ich eine haben? Aber sicher. Oh, das sieht lecker aus. Für die Weihnachtstage
und dass das nächste Jahr im Endeffekt genauso wird wie dieses. ازش پرسیدم چه آرزویی کردی برای امسال کریسمس. میگه آرزو میکنم هوا همینجور سرد بمونه، برفم بیاد که دیگه کریسمس تکمیل بشه و دقیقاً یک کریسمس واقعی بشه. Eine Lieblingsweihnachtlied vielleicht? Ja, von Elvis Presley, Blue Christmas. So alter Song. Bitte? So alter Song? Ja, Warum das? ist ein wunderschönes Lied und kommt nie aus der Mode. آهنگ الویس پریسلی بلو کریسمس رو انتخاب کرده که از خاطرات بچگی خود الویس پریسلی است. تکستش هم خودش نوشته و از آلبوم آخرش قبل از اینکه از دنیا بره. با هم نگاه می‌کنیم. Christmas without you, I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. بهشون میگم این چه لباسیه؟ چرا لباساتون اینجوریه؟ میگم ما معلم اسی هستیم، بلافاصله بعد کارمون اومدیم توی کریسمس مارکت تا گلوواین بخوریم با هم. معلمای اسی هستن. دوستان عزیز با لنا هستیم، کسی که توی این غرفه شراب داغ، کاکائو داغ و تمام چیزای خوشمزه و داغی که تو این هوا آدمو گرم میکنه همه‌ش اینجا موجوده. Was verkaufen Sie? Oh, emptiness and loneliness. ازش میپرسم که بیشتر چه نوشیدنی فروش میره توی غرفتون توی این روزای کریسمسی. میگن گلوواین، شراب داغ و کاکائو داغ با خامه که خیلی هم خوشمزه است. Und was ist besonders in Glühwein? Welche Wirkung hat es? Der Glühwein hat... It won't be lonely this Christmas. Weihnachtsgewürze gibt es drin? Genau, da ist Zimt drin und so andere Gewürze, die das so ein bisschen schmackhaft machen. Oh, emptiness and loneliness. ازش میپرسم توی گلوواین یعنی شراب داغ که بیشترین فروش هم داره توی این بازار کریسمسی، چه چیزی توشه؟ چه چیزایی توی این نوشیدنی هست؟ میگن دارچین، شراب و یک مقدارم زیره که اینا همه جزو ادویه‌های کریسمسی حساب میشه. Welche Wirkung hatte, haben Sie gesagt, diese Glühwein? Tears could melt the snow. ازش میپرسم که چه خوبی داره این گلوواین، چرا انقدر مردم آلمان گلوواین دوست دارن مخصوصا روزای کریسمس. میگه وقتی که میخورن گرم میشه و خب خیلی خوبه، همه رو خوشحال میکنه. Auf jeden Fall, bei dem Wetter auf jeden Fall ein Glühwein. Soll ich ihn anmachen? یا بیته. بهش گفتم یک نوشیدنی به من بگو که همین الان توی غرفتون جزو بهترین نوشیدنی‌ها باشه و منو گرم کنه. میگه گلوواین با خامه زیاد. اوکی؟ پس ببینیم چطوری آماده میشه. واو چه خوشگله. من همین خامش هم بخورم فکر کنم گرم شدم. داغه. مزهش مثل مزه آبالبالو داغه که شیرین هم هست. ادویه‌اش هم خیلی خوشمزه است. روش هم که میدونیم پر خامه است، به خاطر همین دیگه من خیلی دوست دارم. ولی واقعا گرم شدم ها. فرانک willst du auch? Probieren? Lecker? Wow, فرانک هم دوست داشت. Wie war? Lecker? Der Weihnachtsmarkt schließt ja am 23. und dann bin ich Heiligabend bei meiner Familie und feiere mit meiner Familie Weihnachten. بهش میگم تو که باید تمام روز اینجا نوشیدنی بفروشی توی این غرفه کار کنی، چطوری با خانواده جشن میگیری کریسمس رو؟ میگه خب شبا که میرم خونه با اونا هستم و چند روز دیگه تعطیلم و با خانوادم سر میکنم روزهای دیگر رو. Was ist wichtig für dich in Weihnachten? Wichtig für mich Weihnachten ist, dass ich anderen Menschen eine Freude mache. It won't be lonely this Christmas.
ازش میپرسم که برای تو کریسمس چه معنی داره؟ میگه کریسمس یعنی کادوهای خوشگل زیر درخت گرفتن و از همه بیشتر چیزی که خوشحالم میکنه خانواده‌ام، برادرم از لندن میاد، خواهرم از اسپانیا میاد و خلاصه فامیلاش که در کشورهای دیگه هستن و برای درس خوندن رفتن، همه رو توی این شب کریسمس و سال نو با هم داره میبینشون و با هم جشن میگیرن. Gott, ich weiß es gar nicht. Ich habe mir von meiner Mutter eine Tasche gewünscht und ansonsten Geld. Und Kleinigkeiten, Mädchensachen, Schminke, Nagellack. ازش پرسیدم چه آرزویی کردی؟ چه آرزویی داری برای امسال؟ میگه که یه کیف دلم میخواد که مامانم گفته برات میخرم. Was ist dein guter Vorsatz für 2010? Oh Gott, mein Vorsatz ist nächstes No place to go. It won't be. ازش پرسیدم چه نیتی کردی برای سال 2010؟ میگه که دیپلممو بگیرم، درسمو تموم کنم و وارد دانشگاه بشم. Hast du vielleicht eine Lieblings-Weihnachtssong? Ja, das ist The Christmas Song von Christina Aguilera. The Christmas Song von Christina Aguilera. Und warum das? Es ist so weihnachtlich, mein Lieblingsweihnachtslied. آهنگ The Christmas Song رو انتخاب کرده با صدای زیبای کریستینا اگولرا و آهنگی از التون جون. Chestnuts roasting on an open fire.